سلام و درود. در این ویدیو میخوام سریع‌ترین راه انتخاب یک آبجکت از بین دو یا چند آبجکت که دقیقاً روی هم قرار گرفتن رو در اتوکد یا سیویل 3D بهتون آموزش بدم. خب ما اینجا ظاهراً فقط یک آبجکت داریم و اون هم یک پلیلاین هست. ولی من اگر اینو به صورت کامل انتخاب کنم میبینیم که ما اینجا سه تا آبجکت روی همدیگه داریم که به صورت عادی دیده نمیشه. برای اینکه بتونیم دونه دونه انتخابش بکنیم باید بریم سلکشن سایکلینگ رو فعال کنیم. برای این کار دو روش داریم. یکی این که من بیام این قسمت سمت راست پایین کاستومایزیشن و این تیک رو بزنم سلکشن سایکلینگ و این آیکون برای من فعال میشه که با یک بار کلیک روش میبینیم که در خط فرمان هم نوشت که روشن است. و روش دوم این هست که در قسمت او اسنپ از فلش کنارش وارد ستینگ میشیم تا آخر سلکشن سایکلینگ. اینجا هم من این تیک رو بزنم برای من فعال میشه. الان من اگر روی این آبجکت قرار بگیرم میبینیم که کرسر موس تغییر میکنه و نشون میده که اینجا من داپلیکیت دارم. با انتخاب کردنش میتونم بین آبجکت ها سویچ کنم و هر کدوم خواستم انتخاب کنم. امیدوارم براتون مفید باشه. مرسی از همراهیتون.